تو این ویدیو قصد داریم که به درمان خانگی یبوست بپردازیم. هلو گایز، چطورید دوستان؟ امروز قصد داریم که با هم به 10 تا از مواد غذایی که میتونه برای یبوستمون خیلی خوب باشه و بتونیم که این مشکل رو برطرف بکنیم به اونها میپردازیم و سعی میکنیم که دونه بدون اونها رو بررسی بکنیم. مطالبی که داخل این ویدیو گفته میشه همش بر اساس مقاله هایی هستش که توی دنیا چاپ شده و میتونه که برای یبوست شما کمک بکنه که بتونیم که این مشکل رو خیلی سریعتر و بهتر رفع بکنیم. اولین مورد آبه. مصرف مقدار کافی آب در طول شبانه روز میتونه که باعث نرم شدن مدفوع بشه و توصیه میشه که روزانه حداقل 8 لیوان آب بنوشید. دومین مورد مصرف میوه هاست. میوه های مثل هلو، آلو، خرما، سیب به دلیل حاوی فیبر قابل محلول در آب میتونه که باعث رفع یبوست بشه و برای یبوستتون موثر باشه. سومین مورد مصرف سبزیجات. سبزیجات خام مثل خیار به دلیل مقدار کافی آب و فیبر میتونه که باعث عملکرد بهتر روده بشه و یبوست شما رو بهتر بکنه. خب بچه‌ها، رسیدیم به یکی از قسمت‌های مهم که مصرف غلات کامله. غلاتی مثل جو، گندم، آرد جو، نان کامل که دارای فیبر هستن میتونه که باعث بهبود حرکت روده بشه و به یبوست شما کمک بکنه که کلاً رفع بشه. پس هر زمان که احساس کردین که یبوست دارین میتونید که با مصرف گندم، با مصرف آرد جو این مشکلتون رو برطرف بکنید. پنجمین مورد مصرف حبوباته مثل لوبیا، عدس، نخودچی همگی دارای زیادی از فیبر هستن که استفاده از اونا میتونه که باعث بهبود حرکات روده بشه و یبوست شما رو رفع کنه. مورد 7 توت ها هستن مثل توت فرنگی، توت سیاه که مقدار زیادی فیبر دارن و استفاده از اونها به حرکات روده کمک میکنه. هشتمین مورد کاهو هستش. استفاده از کاهو میتونه که باعث نرم شدن مدفوع و افزایش حرکت روده بشه. نهمین مورد آووکادو هستش. استفاده از آووکادو به دلیل اینکه فیبر خیلی زیادی داره باعث رفع یبوست میشه. میرسیم به آخرین مورد یعنی زیتون، میوه بهشتی. مصرف زیتون به خصوص زیتون سیاه که دارای خواص ملینی هستش میتونه که باعث رفع یبوست بشه. پس تو برادر عزیزم، تو خواهر عزیزم، اگر که به یبوست مبتلا شدی میتونی که با مصرف زیتون به صورت روزانه این مشکلت رو کامل برطرف بکنی. مرسی که تا اینجای ویدیو با من همراه بودی. امیدوارم که بهت کمک کرده باشم که چطور بتونیم یبوستمون رو رفع بکنیم. حتما من رو سابسکرایب کن و اگر که نظری هم داشتی داخل کامنت ها برای من کامنت بکن.